تو درس قبلی راجع به این صحبت کردیم که بیت کوین چجوری به وجود اومد و ساختار تکنولوژی بلاکچین چطور کار میکرد. حالا تو این درس می‌خوایم وارد مرحله بعدی بشیم، یعنی شناخت دسته‌بندی رمزارزها و بعدش بررسی چرخه بازار و روانشناسی سرمایه‌گذارا. بیت کوین و آلت کوین ها. بیت کوین اولین و معروف ترین رمز ارز دنیاست. اما آلت کوین ها چطور؟ به تمام رمز ارزهای غیر از بیت کوین میگن آلت کوین. کاردانو، سولانا، ایس یا استریوم یا اتریوم و صدها پروژه دیگه. تفاوتشون با بیت کوین چیه؟ سرعت تراکنش بالاتری دارن. آلت کوین ها تو شبکه‌های متفاوتی کار میکنن و همچنین قابلیت ساخت اپلیکیشن ها و پروژه های جدید رو روی خودشون فراهم میکنن. خب میم کوین ها یه جورایی کالچر دنیای کریپتو هن. یکی از پدیده‌های جالب این دنیا هستن. سری اسما به اسم فلوکی، پپه، فارت، شیبا 100% اسمشون رو شنیدید. این کوین ها معمولا از روی میما و شوخی‌های اینترنتی ایجاد میشن و میرن توی ترند. این ترند شدنشون و ارزششون از فرهنگ و احساس جمعی جامعه میاد، نه از کاربرد واقعی، چون در واقع هیچ کاربردی ندارن. میم کوین ها ممکنه هیچ پروژه یا محصول واقعی نداشته باشن، ممکنه که اکثرا ندارن در واقع، چون فقط مردم باهاشون ارتباط میگیرن و حس مثبتی بهشون دارن و چون ترند میشه شروع میکنن به خریدش، رشدهای عجیب و غیر قابل باوری میکنن بعضیاش. البته اخیراً بعد از میم کوین هستن که دارن کاربردهای واقعی هم به خودشون اد میکنن و اکوسیستم‌های جدیدی برای خودشون میسازن. خب بریم سراغ بخش بعدی که NFT ها هستن. همون دارایی‌های دیجیتالی هستن که منحصر به فرد هستن و روی بلاکچین ثبت میشن. مجموعه معروفی مثل بورد اپ یات کلاب یا پاجی پنگوینز حتما راجبشون شنیدید. خیلی‌ها میگن که خب من میتونم از اینا اسکرین شات بگیرم و اینا رو مال خودم کنم، ولی در حقیقت اینجوری نیست. شما باید این NFT رو خرید کنید و کیف پولتون رو وصل کنید، ثبت کنید روی کیف پولتون و اینجوری مالک این NFT میشید توی شبکه بلاکچین و این کاملا ثبت شده است. یعنی که هیچ کس ادعا نمیتونه بکنه مالکش، و تنها کسی که صاحب اون ولت هستش. خب همه چی شفاف و قابل اثبات. خب راجع به استیبل کوین ها میخوایم صحبت کنیم. استیبل کوین ها رمز ارزهایی هستن که ارزششون وابسته است معمولا به دلار، حالا مثل DAR، USDC یا USDT. فرض کن بازار داره میریزه و تو میخوای همه چی رو بفروشی، از کریپتو خارج شی، ولی خب بهتره که فقط داراییاتو به استیبل کوین تبدیل کنی، نه سود میکنی نه ضرر میکنی، فقط تو بازار میمونی تا وقتی فرصت مناسب تری پیدا کردی دوباره وارد بازار بشی. مثلا من خودم به عنوان ترید الان امروز روز استراحتم و ترید نمیکنم. خب تمام ارزش و داراییمو صرافی هایپر لیکوید به عنوان USDC نگه می‌دارم که وقتی میخوام ورود بزنم آماده داشته باشم، یا هر اینتریک دیگه‌ای داشته باشم برای هولد کردن. USDT استفاده میکنم، بیت کوین، اتریوم، حالا یا هر ارز دیگه‌ای رو خرید. خب می‌خوایم راجع به چرخه بازار و روانشناسی سرمایه‌گذارا صحبت کنیم. اول اینکه بازار فقط با تحلیل تکنیکال حرکت نمی‌کنه، بلکه پشت هر کندل احساسات انسان‌ها قرار داره. ترس، طمع، امید، انکار و هیجان. این نمودار معروف داریم به اسم وال استریت چیت شیت که دقیقاً نشون میده که بازار چطور در طول زمان با احساسات جمعی بالا و پایین میره. بیایم با هم دیگه مراحل این چرخه رو قدم به قدم بررسی کنیم. مرحله اول بی‌اعتمادی یا دیسبلیف هستش که بازار شروع به رشد کرده اما مردم باور ندارن. همه میگن نه بابا دوباره میریزه. در واقع اینجا شروع روند صعود واقعیه. مرحله دوم که مرحله هوپ یا امید بهش میگن. قیمت کمی بالاتر رفته، بعضیا شروع میکنن خریدای کوچیک میکنن و فکر میکنن شاید واقعا بازار داره برمیگرده. بعدش میرسیم به مرحله اپتیمیسم یا خوشبینی که روند واضح‌تر میشه، اخبار مثبت، توییت‌ها پرهیجان و انرژی رفته بالا و همه حس میکنن آینده روشن و وقت خریدن. و بعد از اون میرسیم به مرحله بیلیف یا ایمان. بازار به شدت سعودیه، مردم با اطمینان میگن باید بیشتر بخرم، هنوز اوج نگرفته، پول جدید وارد بازار میشه و حجم معاملات میره بالا. که میرسیم به مرحله ثریل یا هیجان. اینجایی که دیگه قیمتا دیوونه‌وار داره میره بالا، سودا کاملا غیر واقعی و مردم با اعتبار و مارجین خرید میکنن چون مطمئنن که ضرر نمیکنن. اینجاست که همه میرن وسایلاشون رو میفروشن و خرید میکنن. و میرسیم به مرحله یوفوریا یا سرخوشی که مرحله خیلی خطرناکیه. اینجاست که دیگه همه حس میکنن نابغه‌ن، میگن ما قراره میلیونر بشیم، راننده تاکسی و آرایشگر هم از کوینا حرف میزنه و هر کسی از سوداش پست میذاره. اینجا نقطه‌ای که بیشترین ریسک مالیه و حرفه‌ای‌ها دقیقاً همینجا شروع به فروش میکنن.
و میرسیم به مرحله کامپلسنسی یا رضایت کاذب. قیمتا شروع میکنن به افت کردن و مردم میگن که بابا نگران نباشین، فقط یه اصلاح موقته. اما روند نزولی شروع شده، فقط هنوز کسی باورش نکرده. و مرحله انزایتی یا اضطراب زمانی که بازار دوباره شروع میکنه میره تو جایی که فیر یا ترس بهش میگن، یعنی جایی که ترس مارکت رو احاطه میکنه، افت ادامه پیدا میکنه، سوالات شروع میشن. چرا بازار بر نمیگره؟ چی شد؟ من باید نگه دارم، باید بفروشم، چیکار باید بکنم؟ و میرسیم به مرحله بعدی که مرحله دنیال یا انکار هستش، که مردم میگن پروژه ها قوی ان، برمیگرده، ولی واقعیت اینه که بازار دیگه کاملا رفته تو حالت بیریش یا خرسی. و اینجاست که میرسیم به مرحله پنیک یا وحشت. اینجا همه میخوان فرار کنن، همه میفروشن، منم باید بفروشم. فروش شدید و ناگهانی باعث ریزش بزرگی تو مارکت میشه و میرسیم به مرحله کپیتولیشن یا تسلیم بهش میگن. سرمایه‌گذارا با ضرر سنگین خارج میشن، میگن دیگه نمیتونیم ادامه بدیم، بازار خوش میشه، نقدینگی از تو مارکت خارج میشه و حالا از مارکت کریپتو میره تو مارکت دیگه. حالا این مارکت سایکل تو هر دیگه میتونه وجود داشته باشه. و اینکه میرسیم به مرحله عصبانیت یا انگر. همه دنبال مقصرن، دولت چرا کاری نکرد، فلان اینفلوئنسر گولمون زده، نمیدونم الان میتونی بگی مثلا اگه مارکت برید وای ترامپ حمایت نکرد، اما در واقع بازی تموم شده. میرسیم به مرحله بعدی که مرحله دپرشن یا افسردگیه. دیگه هیچ کسی از کریپتو حرفی نمیزنه، بازار سرد و بیروح میشه. اینجا که پول هوشمند دوباره وارد میشه و چرخه از اول شروع میشه، همون مرحله بی‌اعتمادی جدید. جمع‌بندی: بیشترین ریسک زمانی که تو نقطه یوفوریا هستیم و بیشترین فرصت زمانی که تو مرحله دپرشن یا افسردگی هستیم. احساسات جمعی معمولاً دقیقاً برعکس حرکت درسته. اگه بتونی تشخیص بدی در کجا این چرخه‌ای، میتونی دقیق‌تر تصمیم بگیری و پایین بخری و بالا بفروشی. next lesson. توی درس بعدی میریم سراغ تأثیر رمزارزها روی دنیای مالی مدرن و یاد میگیری که چطور روندها و فرصت‌های بازار کریپتو رو زودتر از بقیه تشخیص بدی تا بتونی هوشمندانه‌تر معامله کنی و موفق‌تر بشی. پاکا